الان اومدیم دخمه زردشتی های روستای چم. ما 8 تا دخمه توی یزد داریم. بله. الان اومدیم یکیشو ببینیم. مراسم دخمه گذاری رو بهتون توضیح بدیم. معمولا دخمه به کجا میگن؟ دخمه یا برج خاموشان، جایی که زردشتی ها مرده هاشون رو میذاشتن تا خوراکه بماند بقیهش اونجا ببینه. بسیار عالی. خب دوستان من توضیحاتو میدم، سوالاتتون تو ذهنتون باشه، آخر کار بپرسید از من هر چی مونده، چون یه سری سوالام قبل از اینکه من بیام همین دارم توضیح میدم تو ذهن شما که بعدش من جوابشو خودم توضیحاتم دارم میدم. خب دوستان خوش اومدید. اینجایی که الان هستیم دخمه زردشتی های روستای چم هست. ما 8 تا دخمه توی یزد داریم که یکی از اون دخمه ها اینجا. خب حالا دخمه گذاری رو میخوام برای تو توضیح بدم. 4 تا عنصر آب و باد و خاک و آتش برای زردشتی ها مقدسه. پس با جسم مردشون کاری نمیکردن که این 4 تا عنصر رو آبیله کنن. خب بعد این مرده رو چی کارش میکردن؟ یه لحظه ببخشید توجه. میخواد بریم داخل که باد بیاد. حالا درسته اسمش دخمه چم، ولی روستای زیناباد، روستای مبارک، روستای خلیل آباد اونا هم مرداشون رو میوردن اینجا. تو شب وقتی یه زردشتی داخل خونش میمرد، جنازش رو شب داخل خونه نگه نمی داشتن، انتقال میدادن به یه اتاقی خارج از روستا به نام اتاق زاد و مرگ. صبح که میشد 16 تا از جوانای محل می اومدن برای تشییع جنازه. 16 تا به این دلیل که مسیر طولانی بود، 4 تا زیر جنازه رو عوض کنن تا برسن به محل دخمه. خانواده کسی که تازه فوت کرده بود پشت سرش نیایش میکردن و می اومدن همراه جنازه تا میرسیدن به محل دخمه. وقتی میرسیدن اینجا جنازه به تحویل 2 تا شخص میدادن به نام نساسالار. نساسالارا مرد بودن، یعنی همون ارباب مردگان. اینجا نسا به معنی کلمه عربی زن نیست، ارباب مردگان و مرد بودن. خانواده‌ای که اومده بودن می اومدن تو این ساختمونایی که پایین دخمه میبینید بهش میگن خیله. خیله ها اقامتگاه های موقتی هستن که زردشتی ها چند روزی که اینجا میمونن برای تازه گذشتشون نیایش کنن، هر محل یا هر طایفه تو خیله خودش مستقر میشده و داخلش به هر حال مطبخ داشتن، دیگ و قابلمه داشتن و مواد خوراکی می آوردن، آشپزی میکردن و چند روز اینجا میموندن و نیایش میکردن، گات ها میخوندن. جنازه رو میشستن، با پارچه سفید کفن پوش میکردن و آماده میکردن برای دخمه گذاری. از کوه میبردن بالا، ولی هنوز جواز دفن صادر نشده بود. پس قبل از اینکه ببرن دخمه گذاری یه اتاقی هست به نام اتاق سگ دید. جنازه رو میخوابوندن، یه تیکه خوراکی میذاشتن روی سینش. یه سری سگ ها داشتن که حالت مثل سگای زنده یابی که الان داریم تو زلزله میبرن، آموزش دیده بودن، می آوردن و اون خوراکی رو بو میکرد و میرفت. اگر بو میکرد و میرفت طرف زنده برگردونت پایین برا احیا، ولی اگر میخورد و میرفت طرف مرده. الان مجوز دفنش صادر شده، مجوز دفن دخمه گذاری صادر شده. از اونجا بعد دیگه هیچ کس حق نداشت همراه مرده بره. نساسالارها که 2 نفر بودن جنازه رو برمی داشتن و از در ورودی دخمه میبردن داخل. دخمه یه دایره خیلی بزرگ، 2 تا دورشه، دیوار بزرگ، وسطش یه چاه خیلی بزرگ که الان میریم بالا با هم دیگه میبینیم. جنازه رو وارد دخمه میکردن. تو نیم دایره آخرش جایگاه 5 تا مرد، نیم دایره جلوترش 4 تا زن و نیم دایره جلوش 3 تا بچه. حالا چرا مردا بیشتر؟ چون مردا به هر حال میرفتن خارج از خونه، میرفتن سر کار، جنگ، این ور اون ور، تعداد مرگو میره، مردا بیشتر بود و زن ها کمتر، بچه ها کمتر. نساسالار جنازه رو میخوابون تو جایگاه خودش، صورتشو میچرخون به سمت نور، زانوشو جمع میکرد توی سینه‌اش به شکل جنین، صورتشو باز میکرد و نساسالار خارج میشد. لاشخورهای گرسنه‌ای که اونجا نشسته بودن حمله میکردن و از گوشت مرده میخوردن. چند روز بعد دوباره نساسالار وارد میشد، استخونا رو جمع میکرد، میریخت داخل استودان، روش تیزاب، اسید، آب آهک یا هر چیزی که میتونست استخون رو متلاشی کنه میریخت روش. استخون هم تموم میشد، هیچ چیز از یک مرده نمیموند. تنها چیزی که مونده بود
روحی بود که زمانی که دنیا اومده بود تو اون دمیده شده بود. اون روح میرفت کجا؟ میرفت تو آسمونا. زردشتی‌ها سحرگاه اولین روز سال میرن رو پشت بومشون آتیش رو بوم میکنن، میرن به استقبال اون روح اجدادشون، به استقبال اون فره‌ور که تو آسمونا برگرده بیاد ایام عید کنارشون باشه. روز 13 زردشتی‌ها میرن تو طبیعت اون روحو بدرقه میکنن، اجدادشون برگردن برن توی آسمونا. دخمه گذاری سال 1343 به خاطر گسترده شدن شهر، به خاطر بهداشت شاه ممنوع کرد. زرتشتی‌ها آتش پرست هستند، این کاملا اشتباهه. زرتشتی آتش پرست هستند به این معنی که از آتش پرستاری و مراقبت میکنن، نه اینکه بخوان آتش رو پرستش بکنن. پس این نکته خیلی مهمیه که متاسفانه این باور اشتباهی که ایجاد شده در مورد دین زرتشت. و بعد از اون اشو زرتشت، پیامبر زرتشتی یعنی انسان‌ها رو دعوت میکنه به یکتاپرستی و اسم اون خدا رو میذاره چی؟ اهورامزدا. خود کلمه اهورامزدا یعنی دانای بزرگ هستی بخش، یعنی معنی خود کلمه اهورامزدا. و اینکه حالا چرا حالا آتشکده و آتش انقدر مقدس میشه، میدونید توی برای آریایی ها و در گذشته ایرانی ها 4 عنصر مقدس ما داشتیم: آب و باد و خاک و آتش، که حالا توی دخمه احتمالاً توضیحاتشو بهتون دادن. و آتش حالا یک عنصر مقدس تری میشه به خاطر ویژگی‌هایی که آتش داشت. اولین ویژگی که آتش داره که مظهر نور و روشناییه. زرتشتی‌ها آتش رو یه جوری نمادی از، حالا اگه بخوایم تصور کنیم، از خدا برمی‌دارن که به سمت نور و روشن شروع میکنن عبادت کردن. خب خیلی از ادیان به یک سمتی عبادت میکنن، زرتشتی‌ها قبلشون نوره. ما قبل از این که حتی دین زرتشت هم بیاد، ما آتشکده داشتیم. آتش یک چیز بسیار مهمی بود. بعد از اینکه کشف آتش صورت گرفت، خیلی ها می اومدن خب از آتشکده هایی داشتیم ما که آتش قرض می گرفتن برای حالا استفاده عمومی که داشتن. بعد از اینکه دین زرتشت اومد، این آتشکده ها شد یک مکان مقدسی واسه عبادت کردن. ساختمون این آتشکده خیلی قدیمی نیست، برمیگرده به زمان پهلوی اول، تقریبا 80-90 سال پیش ساخته شده. اما نکته بسیار مهمی که توی این آتشکده هست، آتشی هست که درون این آتشکده است که بیش از 1500 ساله که قدمت داره. زرتشتی‌ها حتی الان هم این مراسم رو برگزار میکنن، میرن روی پشت اون به خونه ها آتیش روشن میکنن که دلیلش میرن به استقبال فره‌ور درگذشتگانی که میان توی اون خونه. خب این آتش مقدسی که توی آتشکده زرتشتیان یزد میبینید بیش از 1500 ساله که خاموش نشده و زرتشتی‌ها اعتقادشون بر این هست که این آتش نیاکانشون هست و تا الان روشن نگه داشتن. به یه جوری به این آتشکده میگن آتشکده ورهرام، به معنای آتش پیروز. زرتشت دستش به سمت بالاه و اشاره دست رو داره میکنه که داره به یکتاپرستی خداوند اشاره میکنه. کلا که این صدایی که پخش میشه این همون نیایش زرتشتیان هست. ببینید این زبانی که حالا خودشون میکنن زبان
این باغ دولت آباد به عنوان یکی از 9 باغ ایرانی که ثبت یونسکو هست به شماره 774 توی فهرست یونسکو داریم که 774 ثبت ملیش هست. الان داخل خود باغ دولت آباد هستیم و چرا اینکه بهش میگن باغ ایرانی. باغ ایرانی یک المان خاص هست و دارای شرایط خاصی باید باشه تا به عنوان باغ ایرانی باشه. از محصور بودن، از جریان داشتن آب در 4 جهت باغ، از داشتن کوشک میانی و نوع درختکاری که داخل خود باغ انجام میشه و یک المان خیلی خاص از باغ دولت آباد که شهرت جهانی هم داره. بریم اون طرف هم ببینیمش. من دارم میام بگیرم. الان در سمت چپ ما یک ساختمون رو داریم میبینیم به نام ساختمان کوشک و کوشک میانی یا قسمت تابستانه خود باغ هست. المانی که بالای عمارت هست و میبینیم با عنوان بادگیر هست که بلندترین بادگیر خشتی دنیا هست. بادگیر خشتی دنیا به ارتفاع 33.8 متر. محمد تقی خان بافقی بسیار انسان باهوش و زیرکی بوده. درب اصلی ورودی از انتهای سمت راست از این قسمت هر کسی میخواسته وارد بشه میومدن این طرف و این مسیری که ما میبینیم شروع میکرده به پیاده روی کردن. اون میهمانی که میومده پیاده از این مسیر میومده و نشون میداده که من به عنوان یک خان و حاکم اومدم در دل کویر یک باغ بسیار سبز درست کردم و این نشانه قدرت منه. اواخر افشاری طراحی میشه و اوایل دوره زندیه ساخته میشه و هنری که روی درهای عروسی ما میبینیم به نام گرهچینی هست. گرهچینی تکنیکی هست استفاده از قطعات بسیار زیاد چوب بدون استفاده از چسب و میخ در کنار هم قرار گرفتن و پازل شدنشون که در همدیگه چفت میشن. در درهای عروسی استفاده زیاد از شیشه رنگی ها بوده. اما چرا از شیشه رنگی استفاده میکردن؟ ما الان از این طرف نگاه میکنیم هیچ رنگی مشخصه. من اینجا وایستادم به راحتی دارم باغو میبینم. آقای همت اونجا وایستاده داره حرکت میکنه، دوستان دارن راه میرن، روی پل اومدن و همه جزئیات با کاملا مشخصه. اما افرادی که بیرون هستن نمیتونن به سادگی داخل اتاقو ببینن. مورد بعدی استفاده از این شیشه رنگی ها. شما یک تصور سازی میخوام براتون انجام بدم. فکر کنید تابستونه، هوا گرمه، حوضی که و آفتاب داره به شیشه ها میتابه، خورده توی این آب، این آبم نور رو انداخته توی سقف. یک اتاق فوق العاده رنگارنگ و جذاب و به قول خودمون پر الوان درست میشه اینجا. اساس کار بادگیرها مثل اساس کار دودکش هست، انتقال هوای گرم. اما در مناطقی که وزش باد وجود داشته باشه یه خورده متفاوت میشه، میتونه باد رو هم انتقال بده. پس هوای مطلوب داره میگیره. این زیر چی داره؟ حوض آب هست. حوض آب شما فکر کن هوا اون باد اومد وارد شد اینجا، پر آب، گرد و خاک اضافه رو داره میگیره، تهنشی میشه و یه هوای مطلوبی داره میفرسته و جریان میده. در روزهایی از سال که باد نیست چه اتفاقی میفته؟ یه خونه رو در نظر بگیرید که یک دودکش داره و هوای گرم باشه. هوای گرم به کدوم سمت میره؟ به سمت بالا و این انتقال هوا باعث میشه از بقیه جاها شروع کنه به هوا کشیدن، جریان هوا تشکیل میشه. واقعا ببینید چون بابا اومدم یادداشت دارم. الان میتونم اینجا یه دور کوچیکی داشته باشم، بچه‌ها میخوان عکس بگیرن. من یه دونه اتاقم بهتون بگم دوستان، من یه دونه اتاقم بهتون بگم و اینا داشته باشید، فکر میکنم جذاب باشه. صاحب سوالو بپرسم. بیاد سوالو. آقا یکی سوال. شما جواب ندید، شما هم جواب ندید. خدا همینجا نفرت میکنم. آقا در رابطه با اتاق بادگیر شما الان دیدید که ما وارد شدیم خیلی سرد بود. توی زمستون با اتاق بادگیر چه کار میکردن؟ دریچه اتاق بادگیر رو میبستن، بالاتر میبستن. خب دیگه چه کار میکرد؟ گفتم باد نیاد. آقا زمستونه هوا سرده، این دریچه بادگیر رو چه کار میکردن که باد یخ پایین نیاد؟ اولین جمله‌ای که گفتم دمه در چی بود؟
ما 2 تا ساختمون داریم. عمارت تابستان، عمارت یعنی تابستون ها استفاده میشه، یعنی زمستون میخواد باد بیاد، ما اصلا کسی اینجا زندگی نمیکرده، پس دریچه باز و بسته بودنش فرق نداره. خوب بود؟ دوست داشتم ساعت. کوچه پس کوچه های بافت قدیم یزد که در شب بسیار زیباست. تو بافت قدیم هیچ چیزی تغییر نکرده، بلکه به همون شکل مرمت شده و به نظر بنده اومدن ماشینم اینجا مشکل داره. نه بیاد این کوچه تاقی ها رو ببینید چقدر زیباست. جای دیگه هم توش دگر دایجان یه لحظه بنا رو شاد کنه به افتخار آقای راننده، آقای راننده دست شده باز یکی درود بر شما. درود بر شما.
در این مکانی که می‌بینین انواع خودروها، سنگ‌ها، آثار اشیا قدیمی گذاشتیم که دو تا از خودروها ساخت خود من و برادرم است. این یکی از خودروهای طراحی شده و دستسازمون هست. 120 تا سرعت تست شده، کاملا فلزی. 3 ماه زمان برده تا ما اینو ساختیم. این کپی برداری از هیچ خودرویی نیست. اسمشو چی گذاشتین؟ فعلا اسم خاصی نداشتیم. سعی می‌کنم بذارم دایان 1. دایان. بله. این نمونه هم باز یکی دیگر خودروهای دستساز ماست، بسیار نرم طراحی شده و جالب اینه که این آرم رو شاید کمتر از نیم ساعت به ذهن من رسید و با امکاناتی که در تعمیرگاه بود برداشتیم استفاده کردیم. این شبیه چی هست؟ در وهله اول شبیه یه آدمکه. خب چجوری وایساده؟ دست به کمر. این دقیقا مثل این میمونه که شما پسرتون رو دعوا میکنین، ناراحت، غرور داره، دست میذاره، جست رو براتون میگیره، ولی اون حریم رو رعایت میکنه. این یکی از ایده‌ای بود که در این هم یکی از خودروهاییه که طراحی و ساخت شرکت سایپای قدیم فایبر گلاس هست. جالبه. یک مورد بسیار خاصیه. این اولین محصول سایپاست و باز یکی دیگه از خودروهای خاصی که ما داریم دوشابه نسل 1 هست. سال 1952 ساخته شده. نمونه بسیار بسیار خاصیه در دنیا که فرانسوی‌ها بسیار روی این تعصب دارن. این جالب اینه که درها کامل برعکس باز میشه. من با اجازهتون نشون بدم. ببینید شیشه به این صورت هست. ببینید درم به این صورت باز میشه. بعد پا کنم کلا سیستمش با دست کار میکنه. و با هندل فقط روشن میشه. این یکی از نمونه‌های خاصش هست و اینجورم راحت بسته میشه. یکی از ماشین‌های خاص این واکسال هست که کمپانیش هم دیگه وجود نداره، جمع شده. یه مورد فولکس هم که همه شماها تا به حال دیدین، ولی این مدل فولکس جلو پنجره دار هست. این سوپر بیتره و کلا 10 نمونه زرد تولید شده. رنگ‌های دیگه هم هست. این خیلی فرق داره با خودروهای دیگه. ما در مجموعه آثار اشیا قدیمی هم خیلی چیزهای مختلفی گذاشتیم. دوستان همگی خوش اومدید به یزد. میناده خان هستم، راهنمای رسمی استان یزد. این بنایی که الان حضور دارش بهش میگه میدان امیر چخماق یا مرکز شهر یزد. تکیه در فواصل مختلفی ساخته شده. زمان صفویه و تا زمان قاجار که 2 تا منارای بالاش ساخته شده.
دوستان، یزدی‌ها از قدیم الایام دوست نداشتن خودنمایی کنن و حتی به چشم زخم خیلی اعتقاد داشتن. بنابراین بهترین چیزها را برای خودشون داشتن و جلوی مهمان ساده زیست بودن. بیرونی ها همه کاهگل بوده و تزیینات گچکاری نداشته، ولی اندرونی که برای خودشون بوده تماما گچکاری داشته و تزیینات داشته. ولی الان متاسفانه برعکس شده و جوون ها دیگه هیچ اعتقادی به چشم زخم ندارن. خب این خونه 4 بچی هستش، تابستان، پاییز، بهاره و زمستانه. سوال براتون به وجود میاد پس این الان باید این سمتم که بهاره، این سمت باید جلوش پاییزه باشه، به خاطری که آب توی این خونه ول کرده بودن و تخریب شده اتاقهای روش، اومدن کامل این قسمت را قرینه اون سمت در آوردن. اتاقهاش الان موجوده ولی در اصل دیگه مثل سابق نبوده، بازسازی کردن و فقط طرحش را در آوردن و خیابون این سمت رد شده. این سمت هم که تابستانه باشه، قسمت شمالی خونه میشه، کمترین نور را در تابستان میگیره، خنک‌تره و بادگیر داره، ایوان بزرگ و بادگیر. ما اینجا بادگیر را نداریم. چرا؟ چون خیابونی که داشتن رد میکردن اصلا کامل یه تکه از بازار و یه تکه از این خونه و بادگیرش متاسفانه میره به خاطر خیابون. و روبروی زمستانه، روبروی تابستانه ما زمستانه را داریم که قسمت جنوبی خونه و بیشترین نور آفتاب را در طول روز میگیره که اگر صبح بیاد قشنگ آفتاب این سمت پهنه، درهای عروسی و شیشه های رنگی که داره. خب این قسمت من یه چیز جذابش فقط براتون توضیح میدم. اولین ساعت آبی جهان. خب اون موقع ساعت نبوده و هر کسی که زمین داشته نمیدونسته چه مدت باید آب زمینش را باز کنه و چه مدت ببنده برای زمین بغلی. یه شخصی این کار را انجام میداده، بهش میگفتن کیال، یعنی اندازه‌گیر. این ظرف جلوش بوده و این کاسه، ببینید این کاسه سولاخه، میبینه سوراخش دیده؟ این کاسه سوراخه، کاسه را میذاشته اینجا، ظرف پر آب بوده. ببینید کم کم داره این کاسه پر میشه. وقتی که این کاسه پر از آب میشده میرفته پایین و تق صدا میکرده، یکی چوب خط میکشیده، دوباره خالی میکرده میذاشته، دوباره میرفته پای تق صدا میکرده، 2 تا چوب خط میکشیده. مثلا زمین شما 5 تا چوب خط که براش کشید آبشا میبست و زمین بغلی آبشا باز میکرد. این ساعت اندازه گیری اون موقع بوده برای آب. آره درود بر شما. در تمنای نگاهت بیقرارم تا بیایی، من ظهور لحظه ها را می شمارم تا
گونه های وحشی دشت امیدم وقت سحر شد خیلی مخابن، خیلی در خدمتتون هستم. خیلی خوشحالم. قربون شما. متشکرم. این جایی که امروز اومدیم زیارتگاه پیر نارک، یکی از جاییه که برای زردشتی‌های نه تنها ایران، کل جهان مقدس. همونطور که میدونید یه جنگی بین به هر حال اعراب و ایرانی‌ها شکل گرفت در زمان آخرین پادشاه ساسانی. اعراب حمله کردن به سمت ایران و به سمت یزدگرد سوم، آخرین پادشاه ساسانی، و تو روستای بیداخوید جنگ شد. لشکر یزدگرد سوم از هم جدا شدن. هر کدوم از دخترای یزدگرد سوم تعدادی از به هر حال سربازا رو برداشتن، لشکر رو برداشتن و هر کدومشون به کوهی پناه بردن. یزدگرد سوم 5 تا دختر داشت: نازبانو، نیکبانو، مهربانو، پارسبانو و شهربانو. نازبانو توی زیارتگاه پیر نارکی که همینجا هستیم آخرین جایی هست که دیده شده. ساختمونایی که این دور میبینیم دیروزم بهتون گفتم بهش میگن چی؟ خیله. خیله ها اقامتگاه های موقتی هستن که زردشتی ها طی چند روزی که اینجا میان برای نیایش، هر محله یا هر خانواده یا هر طایفه تو خیله خودش مستقر میشه. خانم شما چرا نمیخندین خانم؟ بخندین بخندین ها. سلام. وایسا برگردم. الان کجا هستیم آقای باقی؟ ما الان توی روستای فحرج 20 کیلومتری مرکز استان یزد هستیم. روستای فحرج قدمتش 2000 تا قدمت داره و بناهای فاخری که داره: مسجد جامع، قلعه فحرج، حمام خواجه، حسینیه و آب انبار خواجه، یک کویر بکر و دست نخورده داره که به عنوان گردشگری ازش استفاده می‌کنه. شنیدم برای
جدیداً یک سالی هست که پرونده برای ثبت جهانی فرستاده شده بر سازمان گردشگری، جز 8 روستایی که کاندید شده بر سازمان جهانی گردشگری. بسیار خوش اومدین. اینجا روستای فهرج، اولین مسجد ایران. قدمت مسجد نیمه اول قرن اول هجری. بنا یک بنای ساسانیه که به عنوان مسجد ازش استفاده میکنن. قدمت مسجد 1400 ساله. استاد محمد کریم پیرنیا میگه نقشه این مسجد شبیه یکی از طبقات تخت جمشید به نام خزانه است که بعداً آتش گرفته و سوخته. مناره توی قرن 6 به مسجد اضافه شده. ما این مناره رو به عنوان فانوس کویری به سازمان جهانی گردشگری معرفی کردیم. کاربرد این مناره فانوس کویری چیه؟ بالا این آتش روشن می‌کردن، کاروان‌هایی که از روستا گذر می‌کردن برای اینکه شب از اینجا گذر نکنن و روستا رو ببینن، این المان باعث می‌شده که بیشتر روستا رو ببینن. مثل همون فانوس دریاییه. آره. نه کاشیکاری داره، نه محراب داره، نه گنبد داره، هیچی نداره. این بنا معماری اصیل ایران. مرمت جزئی میشه. الان مناره مرمت شده. ببینید مناره هنوز 2 ماه مرمت شده و کاهگل شده. خب توی مسجد یه خورده المان هست. 1 2 3 4 5 6 7 7. دوباره عدد 7 توی این مسجد به کار رفت. این المان خب خودت بخوای عدد 7 برای ما. من عدد 7 بلد نیستم. همون 7 آسمان، 7 دریا، 7. بله. آره. همون یک محرابه داریم که محرابه هم بریم بهتون نشون بدم. به این المان ما میگیم مهرآب. محراب نه، مهر و آب. این محرابه، اون سرف و اون خورشید که نشانه روشنایی و نوره. بله اون تزیینات بالاش هم دوباره عدد 7 ما اینجا داریم. یه دونه اینجا یه کوچولو مونده ازش. 1 2 3 4 5 6. یه پایینی هم داریم 7. دوباره عدد 7 اینجا به کار. ببینید 1400 سالشه این مسجد ها، شوخی نیستن. 14 قرن خشت و گل مونده. اون بالا رو ببینید، عین پاس، همه تماما خشته، هیچ چیزی دیگه نداره. این کوچه محرم رو نشون بدین. خب اینو گوشه ذهنتون داشته باشین تا چند دقیقه دیگه من براتون توضیحاتش میدم. خب سر جاش؟ نه سر جاش، اصلش جایی داشت. بیاین داخل همون. بیاین داخل همون. بیاین. شما تشریف آوردین داخل حمام خواجه. قدمت حموم 450 ساله. توی این مکانی قسمتی که از حموم وایسادیم بهش میگن سربین حموم. چرا میگن سربین حموم؟ یکی بگه، توضیح بده برام. سربین لباس جایی که لباس هنوز دارن سر همدیگه رو میبینن، بدنهای همدیگه رو نمیبینن. خب ما به اون سازه توی یزد میگیم جمخونه. کارش نوره. جامخونه. خب توی معماری بهش میگن جامخونه. شیشه های صیقلی با رنگی رو میذاشتن داخلش و بسیار زیبا بوده. صحن اصلی و گرمخونه حموم که شامل خزینه، قسمت عیون نشین، مشتمال خونه، لوده خونه میشده. بدنه حموم ساروجه. ساروج هم که میدونید چیه، آهک، سفید تخمق و خاکستر. هرچی آب بخوره محکم و محکمتر میشه. خزینه حموم بوده. داخل این اعمال غسلشون انجام میدادن و زیر اون یه دونه اتاق به اسم تون حموم یا تیون حموم. داخلش آتیش روشن میکردن، توسط صف مسی که اونجا بوده آب رو گرم میکردن. کوچه محرم روی که براتون توضیح دادم، گفتم گوشه ذهنتون داشته باشین، منتهی به حمامه. از روی
حسینیه روستا که مرکز روستا بوده، چون گذر بازارچه رو داشته و خانوم ها نفهمن که مردم نفهمن که یه خانوم میخواد بره حموم، خیلی مهم بوده بحث حمام براشون. توی اون کوچه محرم رو میومده و تردد میکرده میرفته و منتها میشده به اینجا، دقیقا اینجا. معنا از کوچه محرم رو میرم بیرون و ادامه کوچه محرم رو بهتون نشون میدم، شما نیاین تو اون کوچه باری که میومده میرفته دور می‌زده می‌اومده. آره. سکنه داره؟ بله، یعنی تو همین بافت قدیم مگه نه؟ تو بافت قدیم داره، تو بافت جدیدم سکنه. یعنی الان قدیمی ترین خونه‌ای که مردم دارن زندگی می‌کنن خصوصا قدیمی ترین خونه‌ای که زندگی میکنن این خونه های صفویه. دو تا خونه صفوی دارن که 400 سال میشه که دارن زندگی میکنن. ولی فاخرترین بنا مسجد جامع و همین بنایی که الان داری ازش فیلم میگیریم فاخرترین و قدیمی ترین بنا. این خشتایی که توی این بنا به کار رفته همه 40 در 40. خب در عمق نه، این یک آتشکده و معبدگاه بوده. بریم بالا رو ببینیم. بریم بالا. بریم بالا. دایی این بالا رو یک کوچولو هندل کو بیاد بگردی من چای ما اوکی کنم و بیاد. خب حل دیگه بیاد من زودتر رو میام. من برم سری بونگردی ظرف کنم. ها جون داره و تقریبا مثل خشتای ساسان یا اینا گفته میشه و آتشکده چارتاقی و آتشکده بهش بیشتر. روستا. سلام علیکم. درود بر شما.